سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز با هم میخوایم راجع به بانک حرف بزنیم. همونطور که میدونید یکی از مسائل مهم وقتی که شما میاید به صورت دانشجویی یا ویزای زبان باز کردن حساب بانکیه. حسابی که بتونید توش پولاتون رو نگه دارید. باز کردن حساب برای ایرانیا یکم دردسر داره. شما ممکنه دوستتون که ایرانی 1 ماه قبل از شما رسیده توی بانکی، توی شعبه‌ای، توی خیابونی حساب باز کرده باشه. احتمال داره اون بانک برای شما نخواد حساب باز کنه. قوانین هر بانک متفاوته و سلیقه‌ایه. یعنی یکم نجات پرستانه است ولی خب نمیشه کارش کرد. اگه میخواید براتون مهمه که چه بانکی باشه، بانکای فرانسه اسمشون اینجوریه: BNP Paribas که حداقل ماهی 6.46 ازتون میگیره تا پولاتون رو نگه بداره، یعنی نگهداری کنه. بله درست شنیدید، نگهداری پول توی فرانسه رایگان نیست برخلاف ایران. یعنی هر ماه اگه بانکتون فیزیکیه باید یک مبلغی رو به بانک بابت اینکه از پولتون نگهداری میکنه بپردازید. سوسیته ژنرال از 7.20 شروع میشه، مبلغی که هر ماه از حسابتون کم میشه. کریدیت اگریکول نوشته 2 ولی من هیچ وقت ندیدم 2 باشه، حدوداً نزدیک 5. لبنک پستال 6.60 که اینو من دیدم. پست بانک 2 یورو هم بوده. یعنی شاید عددهایی که میبینید اینجا چیزی نباشه که دقیقاً بانکی کم میکنه. برای سوسیته ژنرال و BNP پاریبا رو مطمئنم همینه. برای کریدیت اگریکول حدوداً 5. برای پست دیدم که 2 هم باشه ولی خب 6 هم هست. 2 برای چند سال قبله. بانکای دیگه ای هم هست که میتونیم اینجا ببینیمشون. سوسیته ژنرال، BNP پاریبا، کریدیت اگریکول، کاسه دپارن، LCL، کریدیت میچوال، CIC، AXA بانک و بانک پاپولر که از همشون بهتره. اینو من به لطف یکی از دوستانم فهمیدم. تنها این مهم نیست که شما حساب بانکی باز بکنید. درسته که خود حساب بانکی باز کردن تو هر کدوم از این بانک‌ها دردسر خاص خودشو داره. ولی چیزی که دوستم بهم گفت اینه که باید یک دید بلند مدت داشته باشید. من واقعا ازشون خیلی ممنونم برای همه راهنمایی و توضیحاتشون. دیدشون خیلی قشنگه و خیلی آدم بزرگی هستن. خوشحالم که با ایشون آشنا شدم و تونستم از تجربیاتشون استفاده کنم همیشه. این بانک اگه حساب باز کنید برای طولانی مدت وقتی میخواید برای وام مسکن اقدام کنید خیلی مبلغ بیشتری رو در اختیارتون برای وام قرار میده و خیلی آسون تره نسبت به بقیه بانک ها برای گرفتن وام. و بانک پستال بانکیه که آسون ترین یعنی آسون ترین بانکیه که برای ایرانی‌ها میتونن حساب بانکی باز کنن. معمولا کسی که هیچ جایی حساب بانکی باز نکردن براش بانک پستال میره و به راحتی حساب بانکی فیزیکیشو باز میکنه. پس اینو گفتم که اگه دوستتون توی شعبه باز کرده احتمال داره ماه بعدش یا سال بعدش برای شما حساب بانکی باز نکنن.
مدارکی که ازتون میخوان برای حساب بانکی باز کردن، یه کوچولو باید بگید که اون پولی که باهاتونه رو از کجا آوردید. اگه تمکن دارید بعضی از بانک‌ها میخوان، بانک‌های مختلف این نکته رو در نظر بگیرید که قوانین هر بانک با بانک دیگه متفاوته. مثلا اگه کریدیت اگریکول تو این کوچه شعبه داشته باشه و توی 3 کوچه اونورتر هم شعبه داشته باشه، احتمال داره مثلا این کریدیت اگریکول تو این کوچه براتون حساب باز نکنه ولی تو 3 کوچه اونورتر براتون حساب باز کنه. و این رو هم بدونید که اگه توی یکیشون حساب باز کردید، اگه هر خدماتی رو بخواید به جز این که مثلا پول میگیرید و اینا که آبر بانکه، ولی اگه سوالی داشته باشید یا دفترچه‌ای بخواید یا هر کار بانکی دیگه ای داشته باشید، باید به اون بانکی که اون شعبه‌ای که تو همون خیابونی که حساب باز کردید مراجعه کنید. مثلا اگه توی تور حساب باز کردید و الان توی نقماندی زندگی میکنید و نتونستید توی نقماندی حسابتون رو منتقل کنید، مثلا اگه BNP پقیباه و BNP پقیباه نقماندی براتون حاضر نشده حساب بانکی باز کنه، شما اگه کاری داشته باشید یا باید با کنسیر توی بانک خودتون توی تور حرف بزنید یا اینکه اگه نامه‌ای باشه باید ارسال کنید، باید به همونجا بفرستید. اگه حتی تو نقماندی هم شعبه دیگه BNP پقیبا برید، احتمال اینکه جوابتون رو بدن تقریبا نزدیک به صفره. جواب در حد اینکه میشه این چک رو برام کمک کنید بذارم تو حسابم، این اوکیه. ولی اینکه ازشون مثلا بخواید اطلاعات حسابتون رو باز کنن یا مثلا آدرس رو تغییر بدن یا هر چیز دیگه ای امکان پذیر نیست. پس سعی کنید شعبه‌ای که به خونتون نزدیکتره، براتون راحت تره، اون رو انتخاب کنید اگه قبول کردن حساب باز کنن. قبول نکردن، یه ضرب المثل داریم توی فرانسه میگن که اگه امروز نشد فردا برو. کلا کار نشد نداره، یکم اعصاب آدم خورد میشه ولی بعد از مدتی باز اوکی میشه. اگه هم گفتن که نه ما به دلیل اینکه شما ایرانی هستید براتون حساب باز نمی‌کنیم، میتونید ازشون نامه بخواید، بگید که همین که این رو که به من گفتی به صورت کتبی بهم نامش رو بده که به این دلیل که تو ایرانی هستی من حساب برات باز نمی‌کنم. معمولا بعضی از بانک‌ها قبول نمی‌کنن ولی این احتمال داره که یکی از بانک‌ها که این درخواست رو بهش کردید اگه یکم سمج بازی در بیارید قبول کنه. نامه رو باید ببرید بانک دو فرانس، بانک مرکزی فرانسه. اونجا بهتون یه نامه میدن و هر بانکی که اون نامه رو ببرید مجبورن که براتون حساب بانکی باز کنن. یه سری محدودیت ها داره ولی خب بالاخره حساب بانکی خواهید داشت و برای خیلی چیزای مختلف لازمتون میشه. مثلا یکیش برای خرید سیم کارت شما باید حساب بانکی داشته باشید که هر ماه اون مبلغ از حسابتون کم بشه، یا اطلاعات غیبتون رو برای اجاره خونه ازتون میخوان. پس یه چیز ضروریه داشتن حساب بانکی، پس انجام دادنش رو حتما توی اولویت قرار بدید. معمولا باید اول بانکی رو که میخواید انتخاب کنید، ببینید که کدومش با شرایطتون بیشتر میخونه. اگه برای طولانی مدت میخواید توی فرانسه بمونید و به فکر خرید خونه و وام هستید که بانک پاولق رو انتخاب کنید. اگه نه میخواید که مبلغ کمتری رو بابت اینکه پولتون توی بانک نگهداری میشه بدید، برای 6 ماه 8 ماه 1 سال 2 سال اومدید، میتونید کریدیت اگریکول یا لبانک پستال رو انتخاب کنید یا هر بانکی که به نظرتون ماهانه کمتر کم میکنه. یک چیزی، دو نوع هزینه باید پرداخت بشه. هزینه این که کارت براتون صادر میشه که حدوداً
متغیره، برای بانک‌های مختلف متغیره و سال‌های مختلف هم مبلغ تغییر میکنه. حدوداً میتونم بگم بین 20 تا 30 و اینو باید روز اول پرداخت کنید. احتمال داره که یکم هم بیشتر بشه. روز اول نشد هم تا 2 هفته اولی که کارتتون میاد خودش اتوماتیک از حسابتون کم میشه. و یه هزینه دیگه ای هم هست که ماهانه خودش کم میشه. اگه ازتون بپرسه که آیا میخواید بیمه خونتون رو هم با ما بگیرید و شما بگید آره، یه مبلغ دیگه هم کم میشه. مثلا بسته به خونتون اگه کلوکاسیونه 22 یورو کم میکنن ماهانه. اگه نه مثلا کوسه 7 تا 8 یورو کم میکنن. ازشون بیمه نگیرید چون که از لحاظ اقتصادی به صرفه نیست. بیمه‌های دیگه‌ای هم هست که همونطور که قبلا گفتم میتونید با قیمت خیلی مناسبتر بیمه بگیرید. از بانک بیمه گرفتن یکم گرون میشه برای خونه یا هر نوع بیمه دیگه‌ای. و معمولا بعضی از کنسیرها خیلی گیر میدن که بهتون بیمه بفروشن، بیمه عمر، بیمه سلامتی و گاهی فقط مجبورید گوش بدید و قبول نکنید. بعضیاشون هم مثلا گیر زیادی نمیدن. باز بستگی داره به بانک و سیاست‌های بانکیشون و کنسیری که دارید. بعضی از بانک‌ها کنسیرهاشون عوض میشه. باز بستگی داره 3 ماه یک بار، هر مدت‌های کوتاه یا مدت‌های بلند. اون فرد نمیخواد توی اون شغل بمونه یا به هر دلیلی از اون بانک میره و اتوماتیک پروندهتون به فرد دیگه‌ای منتقل میشه. گاهی اگه دوستم نداشته باشید با اون فرد کار کنید میتونید درخواست بدید که اگه توی شهر دیگه ای هستید که قطعا باید ایمیل بدید به بانکتون. اگه هم نه توی همون شهرید و بانک نزدیک حضوری برید و بگید که من میخوام کنسیلرم رو عوض کنم. منطق کنسیر باهاتون تماس میگیره که من مسئول این مشاور شما هستم، این با شما کار میکرد، شما چرا ازش ناراضی هستید، چرا میخواید عوضش کنید و شما اگه دلیل قانع کننده ای داشته باشید اون رئیس مسئول سعی میکنه که توضیح بده که کدوم مثلا یکم مثل میانجیگری میکنه که شما چرا نمیخواید با این فرد ادامه بدید. اگه دلیلتون همچنان قانع نشدید بعد مکالمه ازتون میپرسه که همچنان میخواید که با ایشون کار کنید یا من باید برش دارم چون پرونده کسیه که من مسئولشم و پروندهتون اتوماتیک به ایشون منتقل میشه. کنسیل‌ها وظیفه‌شون رسیدگی به دوسیه یا پرونده شماست و گاهی بهتون برای مشاوره‌های مختلف زنگ میزنن و یا خودتون میتونید باشون تماس بگیرید. باید قبلش حتما راندوو بگیرید. اگه سوالی داشته باشید یا هرچی میتونید اینجوری ازشون بپرسید راجع به کارهای بانکی یا هر سوال دیگه ای که داشته باشید. اولین کاری که باید بکنید برای اینکه حساب بانکی باز کنید اینه که با بانکی که مد نظرتونه تماس بگیرید، ازشون راندوو بگیرید، ازشون بپرسید چه مدارکی لازمه برای افتتاح حساب. مواظب باشید حتما تأکید کنید توی تماستون که من ایرانیم، آیا مشکلی هست یا نه برای باز کردن حساب برای من تو بانک شما. درسته یکم شاید خوشایند نباشه اما حداقل 2 هفته سر کار نیستید که 2 هفته صبر کنید که خیالتون راحت باشه من اینجا نوبت گرفتم، راندوو گرفتم، میخوام حساب باز کنم. بعد 2 هفته، بعد 2 ساعت که اونجا توی بانک هستید بهتون بگه متاسفم من نمیتونم برای یه فرد ایرانی حساب باز کنم. پس همون اول اگه توی تماس تلفنی که دارید بیان کنید که من ایرانیم،
آیا تو بانک شما مسئله‌ای هست یا نه، حداقل میدونید. اگه گفت نه، یه بانک دیگر رو میشه تلفنی امتحان کرد و مجبور نیستید صبر کنید، چون همون لحظه بهتون راندوو نمیده. بستگی داره که کنسیلر چه مشاوره چقدر سرش خلوت باشه. گاهی مثلا برای هفته آینده، آخر هفته یا 2 هفته دیگه وقت میده. بعد بهتون میگه که مدارک فلان و فلان و فلان رو بیارید. مدارک برای هر بانکی متفاوته. بعضی از بانک ها مدارک حتما مدارک شناساییتون رو میخوان. یعنی ویزایی که دارید، پاسپورتتون، گاهی بعضیاشون مهر ورود رو میخوان، گاهی نمیخوان. مهر ورود به فرانسه، آدرس محل اقامتتون که اگه کلوکاسیون خیلی درد سرش بیشتره، چون باید برق گاز یا آب یا تلفن به اسم شما باشه که میخواید حسابو باز کنید، اون مدرک رو هم ببرید که نشون بده که من اینجا ساکنم. و گاهی فاکتور تلفن جواب میده، ولی گاهی سیاستاشون متفاوته. بعضی از بانک ها میگن که اگه شماره اولش 02 باشه ما قبول میکنیم، 06 و 07 و اینا رو قبول نمیکنیم به عنوان مدرک کاملی که تغییر آدرس رو نشون بده. بعد چیز دیگه که مد نظرشونه برگه تمکن مالیه، که از کجا این پول رو آوردید. که اگه کار میکنید یه جایی، قرارداد کاری دارید یا مثلا کار دانشجویی پیدا کردید، میتونید اون رو هم بذارید که این پولی که هر ماه به حساب من میاد، این منبعش از اینجاست. برای اینکه از پولشویی جلوگیری بشه، این نکته برشون مهمه. قطعاً از 5000 یورو نمیتونید بیشتر تو یک ماه وارد حسابتون بکنید و اصلا برای یک فرد ایرانی امکان پذیر نیست که بیشتر از 2000 یورو تو یک ماه وارد حسابش کنه، چون که دلیل قانع کننده ای نیست، ولی خب دلایلشون متفاوته. ولی میتونه این باشه که منبع پول رو نمیتونن تشخیص بدن، برای همین میترسن که پول شویی شده باشه و حتما گاهی از فرد خواسته شده که حسابش بسته بشه. پس اگه هم مجبورید پول به حسابتون واریز کنید، سعی کنید مثلا بینش 2 هفته فاصله باشه. مثلا 500 یورو وارد حسابتون به حسابتون واریز کنید و 2 هفته بعدش 500 یورو دیگه واریز کنید. سعی کنید بیشتر از 2000 نباشه، چون گاهی بانک چیزی نمیگه، گاهی هم تماس میگیره بهتون اخطاریه میده. من برای بقیه ملیت ها میدونم که تا 5000 اوکیه. برای BNP بقیه میتونید این رو هم وقتی که براتون حساب باز میکنن بپرسید. بار اول که حتما بهشون بگید و گاهی قبول میکنن که همون لحظه‌ای که توی بانکی دو براتون حساب باز میکنن، بار اول پول رو به حسابتون واریز کنن، ولی پول رو همون موقع با خودتون نداشته باشید، چون اگه قبول نکردن حساب باز کنن، بعد یه عالمه پول باهاتونه. اگه امروز شلوغی باشه خطرناکه. فرانسه یکم از لحاظ امنیت و اینکه دزدی زیاده یکم خطرناک میشه. بر همین مواظب باشید. نکته دیگه راجع به باز کردن حساب، شماره تلفنتون رو هم میخواد. اگه تازه رسیده 2 سیم کارت ندارید، میتونید بهشون بگید که بعداً براشون ارسال میکنید. یعنی بعدا میتونید بهشون خبر بدید شماره تلفنتون رو، چون وقتی که بهشون زنگ میزنید همه مشخصات شما رو میتونن ببینن، بر همین شمارهتون رو میشناسن و میتونن حتی پیش اومده بر من که اسمم هم گفتن شمارم رو دیدن. پس سوالی که میپرسم
با توجه به چیزی که دارم، چیزی که میبینن، بهتر میتونن به سوالم پاسخ بدن. یک سوال دیگه، قبل اینکه هر واریزی صورت بگیره مبلغ‌های کلان، سعی کنید با بانکتون تماس بگیرید و ازشون بپرسید این اوکیه که من این مقدار واریزی به حسابم باشه. اگه هم براتون ایمن‌تره که به جای اینکه زنگ بزنید ایمیل بدید، چون حداقل یک متن کتبی دارید که این تایید کرده، این مشاور تایید کرده که من برام اوکیه که الان مثلا 1000 یورو از این فرد به حسابم بیاد. من گاهی زنگ زدم و گفتم آیا امکان داره مثلا این مبلغ رو به این فرد که مثلا میشناسمش یا مثلا فامیل هست واریز کنم و گفتن نه. پس وقتی بهتون میگه نه حتما گوش بدید و این کار شاید موجب بستن حسابتون باشه و یه عالم هم دردسر کشیدید که حساب باز بشه، پس ارزششو نداره. و همین. اگه سوال دیگه براتون پیش اومد یا هر چیزی، لطفاً با هم در میون بذارید، براتون بیشتر توضیح میدم. راجع به بانک های آنلاینم حتما توی ویدیوی آینده توضیح میدم. در بانک های آنلاین یه خوبیش اینه که شما مجبور نیستید هر ماه مبلغی رو برای نگهداری پولتون پرداخت کنید یا مبلغی برای افتتاح حساب ازتون گرفته نمیشه، بر همین خیلی آسون تره. ولی خب قبل اینکه این رو داشته باشید، بانک آنلاین رو داشته باشید، حتما لازمه که بانک فیزیکی رو داشته باشید که بتونید ازش پول بفرستید به بانک آنلاینتون، چون معمولا بانک آنلاین چیزی نداره، آبربانکی نداره که شما بخواید پول رو انتقال بدید و یکم براتون سخت میشه. برای یک فرد دیگه ای که از یک کشور دیگه اومده میتونه از حساب بین المللیش منتقل کنه، ولی ما اون رو نداریم، یکم اذیت میشید. و بعضی جاها هم بانک آنلاین رو قبول ندارن. همین. روز خوبی داشته باشید.